یک مرده که لیلابادی ساعتی ممکن همه 11 تومن اخوجان دوشنبه اومد است ماشین خطی یکی چراغش میموره وای نو شوفیر نمیدونه چی کار کنه ایسوسو نگاه میکنه که یک همین ماشین قفا یا ماشین چراغش گیران اومده است انا میگه یک ماشین اومد قفاش میشنم در ماشین میشینه تیار میسه ماشین میگذاره قفای میره یک اون ماشین نیست اینا بیستاده او یکا اون ماشین تگیر ما گذاریم او یکا کجا میگذاریم ما حولیم بر رسیدم ملکش ما قفای ما کجا میره یک خاصه که دیگه شود یک مستفید دیگه بیا نه خیر رفتشین ولی یکی بختی بیر بگاب زن بعد یک مستفید دیگه همین گوش گو میکنه پریشان خاطر ایسوس همین سرش ویران بعد درونی ترالیبوس با میشیند لبای اکی بختیار رو میگی او جهازی میبیر رفته چی؟ جان تو صدقه ما تگی بلا بنمان بعد پریشان خاطر درونی ترالیبوس انا اومد بیا جورا جان بیا زیبی مجلسم یک قرصه برای این بچه دو بار میبرم و نامه نکنیم السلام علیکم شما نغزین تینجین سلامتون نغزای نامو چیه؟ صنوبر دختری؟ ها ما با بچه کده برای چکا فتا گشتیم اینا کو قندو تا انم خیگرد یگون بچه تو با لیز نمیگرد اگر کلام شوی کو اون من دور میگریزم فهمیدی؟ تو چی برای انگی بچه؟ переводчик یک کسی دیگه کی این بچه خشرو بیا سلام کنیم اینجا بیا خود جلوشه بیا اینجا السلام علیکم تاغا جان نغزین تیجی خوبی نام شما چی چی گفت دقت نامتون چیه چی گفت نام چیه صنوبر نامی بچه چیه؟ نام تا بگو نامش چی بوده؟ افبر تو ای کجایی؟ ای دنغره خرسک دنغرگی نامش چی بوده ای بچه؟ نامش چیه؟ تو ای کجا اومدی؟ اخانه قندو این جوره ای منی از من چه شکلات میده پول میتیم هر دومو جورا این همسی فی من مازش گوری خمایداش دو رفت همسی بوده ما قطی کی آمدی اخانه قطی کی خانه میری راو خاچوا مردمی دنگاره که دیگه میزنیم سنابره قطی کی اومدی قطیوچم آتات کو آتم خونه ده دادنگاره چند روزه اومدی 8 روزه یکنیم هفته ما و تو میستیم جوره دایی دوشنبه 8 روز اومده آتاتا نغز ببینی آچتا آچتا کندو تزن این لباسه کی خری آچم پولا کی دو آتم آتات کار میکنه ها دا کجا در خونه آچت چی کار میکنه آچم کار میکنه آتات در خونه چی کار میکنه در خونه کار میکنه چی کار میکنه کار چی کار کار میکنه چی کار اوقات میکنه چی با که قرصک نمیزنی تو شما برای واه خندوش ازنه سنابر جان آتش کار میکنه یعنی اوقات میکنه آچت چی کار میکنه میخره خندو تزن
تو آچه نقض میبینی یا پولا؟ پولا. یک خرسه برای صنوبر بانو. خوش آمدید. یک گلدسته صنوبر بیا. ایدنگر آمده اینجا بیا. همون بخ 84 همین گل مهمان داده. آج جان شما. با گل آدم پس گیر بیا آج جان شما. زنده باشه سلام باشه. تاغا جان سلام علیکم. چیکار شما نازمی تیرمی؟ این بخ 84 ببینید. ای هفت ساله مخلص داره. شما کجا اومدید؟ ما ای خطلو زمین بستان زمین. شما مخصوص برای بخ آمدید می؟ کدام سرش معقوله؟ آرام بست کدام سرش معقول؟ جنبان زنده باشی. اگر بخ 84 بخ اینجا بیا برو قرصک استقبال میگیریم. بخ مهمون‌ها از تمام کنار جنوبی هم وادی ختلان و زرافشان و بدخشان و ناحیه‌های تابع مرکز اومدن. شما این بزم نوروزی بخ 84 بود و با نگفته نماند که ساعت 5 دویم سیانس سرودهای تر و تازه بخ همش مایلش. بعد اونی که گفتیم ساعت 5 با دویم سیانس میشه سرودهای نو میخونی. این مایله. وای خیلی گل دخترای جوانو مایلش. تاغام ببینید کجا اومدن. پرسید کدام سرود معقول؟ پرسید ها یک دو سه جنبان معقولش ندیدم اونجا. جنبان الله که فهمیدید شما با یگان سرود دیگه میدونید شما تاغا جون شما چند ساله 58 نیکی دامورتون چینا رو هم نمونده گاب نیست صدقه سر اکای بخ 74 مخلص که از ما دیدیم این مخلص ما اونجا شناخته کردیم تا همه کنسرت هستن نام این مخلص ولی پرسه فایز علی همین تاکه فایز علی می فایز علی واه یکاس دو نام داره تمام کنسرت های بخ 84 است همین کسی خب زنده باشین سلامت باشین الهی برای یک کارت برای مخلص دومی بخ 84 زنده باشین سلامت باشین تمام بیا سر میکنیم اکن بیا بیا ما مصلحت کردگی مردمی دنگره کردیم سلامت باشیم حالی آدم پس با برو گوی خواهر جان ای جوره جان میگم ای خشه مرحمت جنبون اومن یک صحبتی آزاد میشوه کدام ای گل دخترا مخلص اشهدی بخ 84 شما این یگون سرود چه میدونی بیا مرحمت دو مصرش کی میخونه سرودی بخ 84 کی ای بیاد اینجا بیاد بیاین دو تا دختر بیا با کی شما چی خواهر بیا لا یا بیا اینجا بیا خواهر این دیگه نه برو واه بیا ندا ها یه سلام نام شما رابیا بون نام شما دیلانگیز ایجستم من پیش رابیا استم بخیر تماشا کن جرا زور میبینم خود شما از کجا دیلانگیز دوشنبه شما از کجا وحدت سلامت باشین خوش اکشش نختی کی این کرد بخ 84 او سلامت باشین یکون سرودش معقول تو با کدام سرودش میدونی کی جنبان آخه این جمهوری یکون بالا داره می جمهوری چی من داره بیا وای گوید ها می جنبانی چیه زمین و زمانه چی رو می جنبانی زمین زمانه چخیلی می جنبانی ای خیلی می جنبانی همین جنبان همین خیلی می کنی خان تو جنبان نگو دو بسرش خان جنبان جنبان خوش رو چه جنبان قدی لرزانم مردم در هر دو چشمای شیرین آرامی جان بناز میره یا ایستا من قدماتا آیستا تر با جنبان کی نشکنی کبلو کتا یکی میرنگز جان استادر جنبانی که کبلو که بونش میده مالش می شما یکون سوری دیگر چه میدونید بخیر همین نمیدونید میخونیم گپ نیست مرام نه مالش حاضر میخونه یک کابل که احتیاط کنید مالش می سلامت باشین روی زنده باشین جنبون
رفتیم مرا سلام علیکم